آدما رو به خاطر طلاقشون مسخره نکن. قضاوتشون نکن، با الفاظ و القاب بی‌معنی و منفی صداشون نزن. برچسب نزن، انگ نزن، که اگه یکی تو زندگی خودت سرک بکشه پر از انگی نیستی. طلاق هم یکی از نشاطهای زندگیه. مثل کلاسی که توش شاگرد اول نشدی، مثل استعدادی که توش شکوفا نشدی، مثل کنکوری که توش قبول نشدی، مثل شغلت که توش هیچی نشدی، مثل خودت که خودت از خودت راضی نشدی. زندگی شد و نشد زیاد داره. گاهی گمان نمی کنی ولی خوب می شود، گاهی نمی شود که نمی شود که نمی شود. ولی اگه امروز در جایگاه قضاوت نشستی و به خودت اجازه میدی که به اونایی که جدا شدن خورده بگیری، دو حالت که بیشتر نداره. یا مجردی و نفست از جای گرم بلند میشه، بیرون گود نشستی میگه لنگش کن، یا متأهلی و فعلا زندگی شکلات پیچ و کادو پیچ و فانتزیه. ولی کی از فردای خودش خبر داره که تو بخوای دومیش باشی؟ اومدیم و به خاطر همه حرفایی که زدی، به خاطر قضاوت‌هایی که کردی، به خاطر دلایی که شکستی، چرخ زمان چرخید و قصه تلخ طلاق امروز اینا شد قصه تلخ طلاق فردای خودت. پس یه کاری کن که زبون تندت انقدر به قضاوت و زخم زبون و نیش و کنایه نچرخه، انقدر هلک کلک دور و بر زندگی مردم نپلک. تو سعی کن سر تو زندگی خودت باشه. تو اگه بلده یه کاری کن زندگی خودت بیایید باشه. و اما طلاق حتما که یه واژه منفیه، ولی تو هرگز با یه آدم سمی توی زندگی سمی نبودی که بفهمی وقتی جدا میشی طلاق نه تنها یک واژه سیاه نیست که یک کلمه سفیده. طلاق اونجا معنی جدایی نمیده، معنیش میشه آزادی. و مهمتر این که بدونی الزاماً بین هر دو نفری که از هم جدا میشن یکیشون یا هر دوتاشون آدم سمی نیستن. ببین، آدما با هم ازدواج میکنن که خوشبخت بشن. آدما ازدواج نمیکنن که از هم جدا بشن. گاهی مجبور میشن که جدا بشن، ولی تو اینا نمیفهمی. قضاوت میکنی ما را، قضاوت میشوی روزی، مسوزان سینه ما را که روزی هم تو میسوزی. به جای قضاوت و زخم زبون زدن و کنکاش تو زندگی مردم، دعا کن هر کی مجرد بختش باشه. هر کی متأهله زندگیش پر از عشق و صفاشه. هر کی هم از هر کی جدا شده به ادامه مسیر زندگیش لااقل یه دریچه روشن باشه. مهربانی رو اگر قسمت کنیم من یقین دارم به ما هم میرسد.